جزیره زیبای قبرس در دریای مدیترانه و در میان سه قاره آسیا، اروپا و آفریقا قرار دارد و از دیرباز به سبب همین جایگاه جغرافیایی اهمیت فراوانی داشته است، چرا که فرمان روایی بر این آبخست به مفهوم سیطره بر خاور دریای مدیترانه بوده است. از این رو در بازه‌های زمانی گوناگون قدرت‌های بزرگ جهانی تلاش کردند این آبخست را در قلمرو خود نگه دارند. آتوکرومنوس پناهگاهی سنگی است در همجواری شهر امروزی لیماسول که دیرینه ترین بخش باستانشناسی شناخته شده در این جزیره به شمار می آید. در پیرامون آن استخوان‌های جاندارانی منقرض شده چون اسب‌های آبی و فیل‌های کوچک یافت شده است و بر پایه آزمایش‌های رادیوکربن دیرینگی این بقایا به 12500 سال پیش باز می‌گردد. خاستگاه اصلی این جانداران آفریقا بوده است که در دوره زمینشناسی پلیستوسن، یعنی حد فاصله میان 2,500,000 سال تا 10,000 سال پیش میزیستند، اما به سبب جابجایی قاره‌ها و محدود شدن محیط زیستشان در پی فرایند تکامل اندازه آنها کوچک شده است. گروهی از باستانشناسان دانشگاه ادینبورگ در همجواری شهر امروزی پافوس چاه‌های آبی یافتند که دیرینگی آنها به 7 تا 8,000 سال پیش از میلاد باز می‌گردد و به گمان بسیار این چاه‌ها در ردیف کهن‌ترین چاه‌های آب یافت شده در جهان هستند. دهکده باستانی خیروکیتیا در هزاره ششم پیش از میلاد در دامنه تپه‌ای در کرانه باختری رود مارینو در ساحل جنوبی قبرس پدید آمد. آثار برجای مانده در این بخش به دوره نوسنگی پیش از سفال باز می‌گردد. در این بازه زمانی نیاکان ما به یک جانشینی مشغول بودند و ابزار خود را با سنگ و استخوان جانداران می‌ساختند. آنان با دامداری و شکار زندگی خود را می‌گذراندند. همچنین مهمترین فناوری این دوران سنگ چخماق بوده است. نخستین گونه خیابان‌های شهری در این بخش پدیدار شدند و خانه‌ها در دو سوی خیابان قرار گرفتند. تمام خانه‌ها به شکل دایره مانند و با سنگ‌های آهکی و چوب بنا شدند. در واقع هر خانه از چند اتاق مجزا از هم ساخته شده و فراخور کاربری اتاق شکل درونی آن متفاوت است. درون بناها با نقاشی‌های ساده و رنگ‌های طبیعی تزیین شده‌اند. این دهکده در سالهای اخیر بازسازی شد و در سال 1988 به میراث جهانی یونسکو پیوست. انبوهی از ساخته‌های دست بشر در موزه‌های قبرس نگهداری می‌شوند که دیرینگی آنها پیش از عصر برنز بوده است. از مشهورترین آنها می‌توان به پیکره مردی که در حال فریاد زدن است اشاره کرد که دیرینگی آن به بیش از 5,000 سال پیش از میلاد می‌رسد. با آغاز عصر برنز یعنی 3500 سال پیش از میلاد کم کم نخستین شواهد شهرسازی به سوی سازماندهی دولت شهرها و پیدایش نوشتن انجامید. در این زمان 3 تمدن کهن جهان یعنی هاراپا در جلگه سند،
میان رودان در جلگه رودهای دجله و فرات و مصر باستان در جلگه نیل پدید آمدند. در این بازه زمانی بشر برای نخستین بار توانست آلیاژ برنز را برای ساختن افزارهای گوناگون به کار گیرد. مس فلزی چکشخوار اما کم استقامت بود. از این رو افزاری که با آن ساخته میشد دوام چندانی نداشت. اما با افزودن کمی فلز قل به مس در هنگام ریختگری آلیاژی نوین را پدید آورد که آن را برنز نامیدند. این آلیاژ تازه توان بسیار بیشتری نسبت به مس داشت و با شتاب فراوانی فراگیر شد. برنز برای ساخت بسیاری از افزاری چون شکار، کشاورزی و جنگ به کار گرفته میشد. بازرگانی دریایی نیز نقش گسترده‌ای در هرچه بهتر شکوفا شدن تمدن‌ها ایفا کرد، چرا که نه تنها کالاها بلکه فناوری آنان نیز میان آنها رواج می‌یافت. از این رو دنیای شناخته شده آن روزگار در روند جهانی شدن گام نهاد. نخستین تمدن اروپایی در آبخست کرد و به دست مینوسی‌ها در میان سالهای 2200 و 1450 پیش از میلاد به اوج بالندگی خود رسید. این تمدن را میتوان گهواره تمدن یونان باستان دانست. آنها به کمک خاک حاصلخیز این سرزمین و بازرگانی دریایی پیشرفت شایانی در شکوفا کردن تمدن خود داشتند و کاخهای باشکوهی چون کنوسوس را بر جای نهادند. مینوسی‌ها سیطره خود را تا کرانه دریای اژه گسترانیدند، اما این تمدن در پی دو زمین لرزه در سالهای 1626 و 1450 پیش از میلاد رو به فروپاشی نهاد. پس از زمین لرزه نخست آنها توانستند شهرها و کاخهای خود را از نو بسازند، اما در رویداد دوم خرابی‌ها آنچنان سخت بود که نتوانستند شهرهای خود را از نو بازسازی کنند. افزون بر این آنان مورد هجوم مایسنی‌ها که باشندگان کهن یونان کنونی بودند قرار گرفتند و تسلیم آنها شدند و بدین سان مایسنی‌ها بر کرانه دریای اژه و مرکز دریای مدیترانه سیطره یافتند و این سرآغاز تمدن هلنی در اروپا بود. آبخست قبرس به سبب معادن سرشار مس در عصر برنز اهمیت دوچندانی پیدا کرد و شهر باستانی آلاسیا که اکنون انکومی خوانده می شود در میان سالهای 1600 تا 1200 پیش از میلاد مرکز داد و ستد مس بود. افزون بر استخراج سازمان یافته مس آنها در کوزه‌گری نیز پیشرفت‌های چشمگیری داشتند و کوزه‌های سفالین بسیاری در این بخش یافت شده است. همچنین لوح‌های سفالین مینوسی کهن‌ترین نوشتار یافت شده در این جزیره می باشد که در ویرانه‌های آلاسیا یافت شدند و دیرینگی آنها به 1600 سال پیش از میلاد باز می‌گردد. پیکره‌های برنزی یافت شده در این بخش گویای چیره دستی هنرورزان آلاسیا در ساختن آثار هنری است. این پیکره‌ها عموماً خداوندگاران کهن باستان میباشند. قبرس در دوران باستان به خاطر معادن مس خود پرآوازه بود، به طوری که خود واژه مس در زبانهای اروپایی مانند انگلیسی که کاپر خوانده می شود از نام یونانی این جزیره یعنی کیپروس برگرفته شده است. شهر باستانی کیتیون به دست مایسنی‌های مهاجر در سال 1300 پیش از میلاد بنا نهاده شد. آنها برای دستیابی به معادن مس از کرانه دریای اژه به این مکان آمده بودند. یافته‌های باستانشناسی نیز گواه حضور عناصر فرهنگی مایسنی در این محل می باشد.
در فاصله میان سالهای 1200 تا 1150 پیش از میلاد، یعنی بازه پایانی عصر برنز، بیشتر تمدن‌های بزرگ کرانه دریای مدیترانه به شکلی ناگهانی و خشونت‌آمیز رو به فروپاشی نهادند. بسیاری از تاریخ‌نگاران سه عامل را سبب این فروپاشی می‌دانند. نخست، رویدادهای طبیعی چون خشکسالی و زمین لرزه. دوم، یورش مردمان دریا که به گمان بسیاری از دریای سیاه وارد مدیترانه شدند و به تاراج این تمدن‌ها پرداختند. و سوم، کم شدن فلز قلب که برای ساخت آلیاژ برنز ضروری بود. معادن شناخته شده قلب در آن روزگار بسیار اندک بود. به جز چند معدن کوچک در آناتولی که در سیطره هیتی‌ها بود، معادن سرشار قلب در ولایت بدخشان در افغانستان کنونی قرار داشت که با کاروانها به شهر اور و سپس به کرانه مدیترانه می رسید. اما به سببی که تا کنون روشن نیست، این راه‌های بازرگانی قطع شدند و این فرایند نقش بسزایی در کاهش قدرت این تمدن‌ها ایفا کرد. قبرس نیز از یورش مردمان دریا در امان نماند و دو شهر بزرگ این آبخست، یعنی آلاسیا و کیتیون، به دست مردمان دریا در قرن 12 پیش از میلاد ویران شدند. از قرن 11 پیش از میلاد، مایسنی‌ها با مهاجرت گسترده به قبرس موازنه قوا را به نحو خود تغییر دادند و توانستند فرهنگ یونان باستان را در این آبخست بگسترانند. هرودوت، تاریخ نگار یونان باستان، آورده است که مهاجرانی از شهر آرگوس در یونان امروزی به قبرس آمدند و شهر باستانی کوریون را از نو بنا ساختند. این شهر اکنون در همجواری شهر لیماسول قرار دارد. یافته‌های باستان شناسی نیز این گفته را گواهی می کند، چرا که کوزه های سفالین یافت شده در این بخش ساختاری چون کوزه های یافت شده در کرانه دریای اژه در همین بازه زمانی را داراست. فینیقی ها در کرانه خاوری دریای مدیترانه یا لبنان امروزی میزیستند و دریانوردان زبده‌ای بودند. از این رو در بازرگانی دریایی بسیار پیشرفت کردند. افزون بر این، آنها نخستین ابداع کننده حروف الفبا نیز بودند. فینیقی ها در حدود 1000 سال پیش از میلاد در کرانه جنوبی قبرس سکنا گزیدند و شهر باستانی کیتیون را از نو بازسازی کردند. داد و ستد آنها با مایسنی ها سبب شد تا مایسنی ها نیز حروف الفبای نخستین خود را بر پایه حروف فینیقی ها پدید آورند و این چنین الفبای آغازین یونانی گام بر تاریخ نهاد. مهمترین الهه باستانی قبرس الهه بابلی آشوری ایشتر بود که یونانیان آن را آفرودیتی می نامیدند. این الهه عشق و زایایی است و بر پایه افسانه های کهن یونانی این الهه در ساحلی در همجواری شهر امروزی پافوس گام بر جهان گذارد. به روایت افسانه ها اگر کسی 3 بار به دور صخره‌ای که او متولد شده است شنا کند، زیبایی جاودان خواهد یافت. برای یونانیان باستان این مکان محلی مقدس محسوب می‌شد. از این رو در نزدیکی این ساحل معبدی برای بزرگداشت او بنا کردند. ویرانه‌های این معبد هنوز در شهر پافوس پابرجاست. در هزاره یکم پیش از میلاد قبرس به چندین دولت شهر مستقل تقسیم شده بود که هر شهر به دست فرمانروای محلی خود اداره میشد. از مهمترین آنها میتوان به سالامیس، پافوس و کوریون اشاره کرد.
آرامگاه‌های فرمانروایان قبرس در این دوره با سنگ‌های تراش خورده به سبک معماری فینیقی ساخته می‌شدند و در درون برخی از آنها بقایایی از عرابه‌ها و اسبان دیده می‌شود که نشانه شکوه و قدرت پادشاهان بوده است. این گونه آرامگاه‌ها در بسیاری از شهرهای باستانی قبرس چون سالامیس، تاماسوس، سولوی و پاتریکی یافت شدند. این دولت شهرها بیش از 300 سال در کمال صلح و آرامش در کنار یکدیگر به شکوفا کردن تمدن خود در این آبخست پرداختند. اما پس از گذر از دوره فروپاشی عصر برنز، دولت‌های قدرتمند نوظهور منطقه در اندیشه به چنگ آوردن ثروت‌ها و منابع طبیعی این سرزمین افتادند. آشوریان تمدنی کهن در شمال امروزی عراق بودند که در جریان رویدادهای پایانی عصر برنز آسیب کمتری دیدند. از این رو توانستند سیطره خود را تا دریای مدیترانه پیش برند. آنان نخستین ارتش منظم جهان را سازماندهی کردند و توانستند بر پادشاهی‌های مصر، مادها، بابلی‌ها و هیتی‌ها سلطه یابند. و در سال 709 پیش از میلاد آنها قبرس را نیز به امپراتوری آشور افزودند. در شهر باستانی کیتیون سنگ یاد بودی از پیروزی سارگون دوم در برابر 7 فرمانروای آتنانا یافت شده است. آتنانا نامی است که آشوریان به جزیره قبرس اطلاق می‌کردند. پس از مرگ واپسین پادشاه بزرگ آشور یعنی آشوربانیپال در سال 627 پیش از میلاد این امپراتوری درگیر جنگ‌های درونی شد و رو به فروپاشی نهاد. پایتخت امپراتوری آشور یعنی نینوا با هم پیمان شدن دو نیروی بزرگ منطقه یعنی بابلی‌ها و مادها در سال 614 پیش از میلاد مورد یورش قرار گرفت و امپراتوری آشور برای همیشه از صحنه تاریخ رخت بست. زندگی چون موجهای مدیترانه همیشه در قبرس جاری بوده است. این رویداد سبب شد تا دولت شهرهای قبرس استقلال خود را باز یابند و دولت شهر سالامیس پس از استقلال نقش الهه آفرودیتی را بر سکه های خود ضرب می نمود.